من از بچگی عاشق ابزار بودم و دست به فنیم خیلی خوبه و اینم خونه جدید منه که همه چیش تقریبا تکمیله. تنها چیزی که کم داریم ابزاره و برای همین کلی آیتم جدید گرفتم که تو این ویدیو قراره که همه رو با هم آنباکسینگ کنیم. حالا بریم سراغ دو تا محصول اولی. دو تا محصول اولی ما اصلا نیازی به توضیح نداره. تو هر خونه‌ای پیچ‌گوشتی برقی نیازه و من از این پیچ‌گوشتی برقی ها بچا دو مدل گرفتم. یه مدلش 80 NM یعنی نیوتن متر، اگه اشتباه نکنم نیوتن متر نه NM دور موتورشه و این یکی 120 NM یعنی قدرتش باید یک سوم از این بالاتر باشه و بریم دوتاشون رو تست کنیم. برنداشون هم بچه از برند اینهل هستش. برند اینهل یه چیزی تو مایه‌های بوشه ولی قیمتاش یه ذره ارزون‌تره. جنس محصولاتی که ما خریدیم خیلی خوبه چون که همه این برندها 3 مدل محصول دارن، برای کسایی که کاملا تازه واردن، برای کسایی که در حد متوسطن و برای کسایی که حرفه‌ایان یعنی پروفسیونلن. این جنسی که ما خریدیم همش برای پروفسیونله، واسه همینم اول اسمشون TP داره. حالا بریم سراغ آنباکسینگشون. برای آنباکسینگ بچه‌ها ما یه چاقو اینجوری نیاز داریم و بذارید از کوچیک شروع کنیم. اینو بفرستیم اینور. امیدوارم که جنسش بچه‌ها خیلی خوب باشه. دیگه کارمون رو راه بندازیم چون من اصلا حوصله این که بخوام اینا رو عوض کنم دیگه ندارم. جنسش بدن باشه دیگه نگه می‌دارم. آقا خداییش آنباکسینگ خیلی حال میده. کارتونی که بخوایم باز کنیم اولی شیت چرا این اینجوریه؟ بچه‌ها من نمیدونم چرا اینجوریه. اصلا هیچی نداره. فقط یه دونه دریل یعنی دریل برقی داخلش بود بدون هیچ چیزی. نگاه کنید، نه ابری نه چیزی نه محافظی، هیچی نداشت، فقط همینا بود. با چه میدونم دو تا دفترچه که اینا موظفن یا آلمان از این دفترچه ها استفاده کنن. این از اولین محصولی که ما برای خونه خریدیم. یه دونه دریلیه که قدرتش 80 NM و به نظر من چیز کاملا اوکیه. باتری همراهش نیست، البته ما باتری از قبل براش خریدیم و به نظرم اوکیه. یه ذره سنگینه توی دست، کار باهاش اوکی و 3 تا آپشن داره. یه آپشن داره که برای دریل کردن مثلا تو دیوارهای بتونی، یه آپشن هست که نمیدونم چیه و یه آپشن دیگه هم هستش که برای پیچه. آقا یه دونه از این دستگیرام داره که این دستگیرم چه خفن، این دستگیره رو اینجا بزنی جان، بعد بری برای خودت دیوار رو سوراخ کنی. اصلا سوراخ کردن خیلی حال میده. نمیدونم چرا من عاشق اینم دیوار رو سوراخ کنم، یه چیزو خراب کنم. الان دوست دارم همین دستگاه کافر رو مثلا با این بزنم تیکی تیکش کنم و آقا اینجوری میشه با این دریل کرد. به نظرم اوکیه. این از محصول اولیه ما، قیمتش تقریبا 100 یورو بود. یه جنس حرفه‌ایه ولی قدرتش زیاد نیست. و حالا بریم سراغ محصول دوم ما که اونم دقیقاً پیچ‌گوشتی برقیه ولی یه پیچ‌گوشتی برقی کاملا حرفه‌ایه. بریم که تفاوتش با این پیچ‌گوشتی نیمه حرفه‌ای ما چطوریه. و به آقا خودتون ببینید، پول بیشتر میده همیشه اینه، نمیدونم چرا. قیمت این 140 یورو بود و خودتون ببینید یا 50 تا کارتون توش هست. آقا اینو اگه بخوایم آنباکسینگ کنیم، اول از همه من فکر می‌کردم این خیلی بزرگتره. چرا؟ چون جعبه‌ش هم بزرگتره. ظاهرش یه کوچولو توپل‌تره. آره یه ذرم سنگین‌تره در مقایسه با این. یه کوچولو هم حالا بزرگتره. من حدس می‌زنم خیلی سنگین باشه ولی نه، دوتاشون اوکی هم. و توی این باکس بچه‌ها ما یه دونه کارتون دیگه هم داریم که اگه بخوایم اینو باز بکنیم، آها خب الان میرسیم سراغ یه آپشن خیلی خفن که واقعا من نمیدونم که نیازی میشه یا نه ولی خب چیز باحالیه. شما میتونید اینو که اینجا میبینید و کجاش بسته میشه، ای بابا بذار رو جلدش ببینید. بچه ناهنی که دیدید دقیقاً اینجا بسته میشه. برای باز کردنش ما به آچار نیاز داریم. مثلا شما اگه بخواید رول پلاک بزنید به دیوار و رول پلاکتون باید دقیقاً تو سوراخ باشه و سعی بکنید که دریلتون هی تکون نخوره، شما میتونید اینو راحت اینجا ببندید به این قسمت و وقتی که به این قسمت بستید مثلا اینجا متتون رو میذارید، اینم میارید به سمت جلو که بچسبه به دیوار. یعنی این یه حالت اهرم داره که به دیوار میچسبه و خیلی راحت میتونید برای خودتون چه میدونم دیوار رو سوراخ کنید و دیگه سوراخی که درست میکنید کاملا دقیق و تنظیم باشه. اینو که بهتون توضیح دادم، این یه جورایی حالت دستگیره و واسه اینه که مثلا دریل چیزی میخواد بزنید خیلی دقیق در بیاد و اینجاش 2 تا پیچ داره میبینید، ولی اصلا نیازی نیست برای نصب کردن این به این پیچا دست بزنید، بلکه این پایینش اینجا یه دونه دستگیره داره که اگه اینو به سمت چپ بپیچونید باز میشه و خیلی راحت میتونید سوارش بکنید اینجوری و بعدش به سمت راست بپیچونید و بسته میشه. خیلی باحاله. الان بسته شد. گاز سفتش هم میکنم، تمام شد رفت. الان من اینجا یه دونه دستگیره دارم که حتی اگه دوستم نداشتم میتونم مثلا تنظیمش کنم. مثلا این دستگیره رو بیارم اینور، میتونم بیارم بالا و اگه بخوام یه چیزو دریل بکنم دیگه نگاه کنید، مثلا بخوام یه دیوارو سوراخ بکنم، اوکی مته رو میذارم اینجا، اینو میارم به سمت جلو، خب بعد فیکسش میکنم به این صورت و راحت سوراخ میکنم. راستی اینم بهتون توضیح بدم که بچه‌ها من تمام تجهیزاتی که گرفتم و همه رو شارژی گرفتم و از یه برند. دلیل اینکه از یه برند گرفتم اینه که اگه از یه برند بگیرید فقط کافیه 2 تا باتری داشته باشید تا بتونید به همه دستگاهاتون نصب کنید. This is Elon Musk. و اینم از باتریای ما که برای ابزارامون گرفتیم و بریم اینا رو سوار بکنیم و سریع بریم تستشون بکنیم. راستی اینم بهتون میگم که ما باتری‌ها رو
از برند خودشون نگرفتیم، اوریجینال نگرفتیم. یه برند دیگه هست که دقیقاً باتری اینا رو تولید میکنه با قیمت کاملا مناسب‌تر و کیفیت بسیار بسیار خوب. واسه همین ما باتریامون رو از اون برند گرفتیم و لینک تمام این محصولات و این باتری خیلی خوبم توی دیسکریپشن هستش. اوکی، این از اولین باتریمون. ببین باتری رو که روش میذارم دیگه وای میسته. خب قبلش اینجوری وای نمیساد. وای نمیساد دیگه. خب بریم سراغ باتری دوم. بچه‌ها به نظر من 2 تا باتری هم کاملا کافیه. آدم بیشتر نیاز نداره و تمام. لیتس گو. واه. چه صدایی داره. چقدر خفنه. این از این. حالا برای تست این دریلای ما یه دونه چوب اینجا داریم و علاوه 2 تا پیچ و قراره ببینیم که کدوم یکی از این پیچ گوشتی برقی‌ها میتونن این پیچ‌ها رو سریعتر تو این چوب وارد کنن. و لیتس گو بریم برای تستشون. بچه‌ها باتری این دستگاه ما هم هر دوتاش پره و بذارید از دستگاه ضعیف شروع کنیم و تنظیماتشون هم همشون مثل همه. اینجا رو حالت 2 و درجهش رو بردم رو حالت 1، یعنی ضعیف‌ترین درجه. بذار ببینیم که این پیچ ما رو تو چند ثانیه میتونه وارد این چوب کنه. 1 2 3. اوکی، رو حالت 1 بچا بیشتر از این نتونست. البته اینم بهتون بگم همینم خیلی سخته، ولی روی ضعیف‌ترین حالتش یعنی حالت 1 بیشتر از این نتونست. اینم رو حالت 1 دقیقاً و بریم ببینیم که این دستگاه اون چیکار می‌کنه. این دستگاه خیلی قوی‌تره و بریم که چقدر میتونه فرو ببره. 1 2 3. اوکی مدتش در اومد ولی قشنگ معلومه دوتاشون دستگاه حرفه‌ای هستن. اوکی بچه‌ها اینجا پیچ ما خیلی صافه، البته خب بستگی به خودم داره، ولی اگه دقت کنید دستگاه گرونتر ما یه ذره قوی‌تر بوده و پیچمون رو به اندازه چند میلیمتر بیشتر فرو کرده. و الان بریم دستگاه رو بزنیم رو درجه آخر. بچه‌ها دور آخرش الان باید 80 نیوتن باشه که رو درجه 19 است. الان تا بعد قشنگ اینو فرو کنه داخل. 1 2 3. مثل آب خوردن بود. اصلا من هیچی حس نکردم، فقط رفت تو به همین آسونی. حالا بریم سراغ دستگاه گرونتر ما و اینو بذاریم روی این تا 21 داره، 120 nm قدرتشه و بریم ببینیم که چیکار میکنه. 1 2 3. گیر کرد. خیلی قدرتمنده. مثلا این دریل ما که یه ذره قوی‌تر بود، این داغه. بچه‌ها پیچ‌گوشتی برقیت که اینقدر قدرتمند هست باید خیلی حواست باشه که پیچ‌ها رو هرز نکنید. بذارید یه پیچ دیگه هم تست کنم، ولی این سری مثلا رو حالت 10. الان قدرت ما رو 10. خب یعنی متوسط یه جورایی. فرض کنید مثلا تو روزمرگی اوکی یه پیچ می‌خوام بزنم تو این چوب. کاملا اوکی بود. حالا با این میریم رو قدرت 10 و اینجا یه پیچ می‌زنیم تو چوب. این هم کاملا اوکی. به نظر من دوتاشون عالیه، یعنی من تفاوت خاصی نمیبینم. بعد این خوبش اینه که دستگیرش یه ذره پیچیه و دستگیرش کوچیک و جمع جورتره. مثلا اینجوری راحت میتونید کار بکنید و بعدش اینه که یه ذره ضعیف‌تره. خوبی اینه که خیلی قوی‌تره و بعدش اینه که اینو که سوار میکنید این خیلی درازه، میبینید. البته اینجا میشه گرفت ولی شاید بعضی وقتا مثلا این دستگیر اذیتتون کنه، جا نشه یا هر چیز دیگه‌ای و اینجوری میتونید خیلی راحت به کاراتون برسید. نظر شما راجع به این دو تا دستگاه چیه؟ حتما برام توی کامنت‌ها بنویسید و به یه کدومو نگه داریم. دستگاه 100 یورویی یا 140 یورویی. بشیرم از پیچ‌گوشتی برقی قدیمی منه و بیاید مقایسه کنیم. نگاه کنید. من اگه با این می‌خواستم مثلا یه همچین پیچی تو این چوب بزنم، نگاه کنید. قشنگ جر خود رو قوی‌ترین حالتشه. نگاه کنید رو 25. نگاه کنید. اوکی. موفق شد ولی بار اول نتونست موفق بشه. ولی خب اون یکی دستگاه ما اگه بخوایم حتی دستگاه ضعیف هم استفاده کنیم. اوپس. به همین آسونی. حالا بریم سراغ آیتم بعدی ما. آیتم بعدی ما چیزی نیست جز اره گردبر. یس درست شنیدید بچه‌ها، اره گردبر و به نظر من یه همچین چیزی تو همه خونه‌ها نیازه و منم خیلی وقت بود که دوست داشتم یه همچین دستگاهی بخرم. بچه‌ها این اره هم که ما گرفتیم دقیقاً از همین برند اینهل. دلیلش هم اینه که ما میتونیم با همون باتریای قدیمی که 18 ولت هم هستن حتی از این اره هم استفاده کنیم. و اگه بخوام این اره رو جنگلی جایی هم ببریم چون که شارژی هست خیلی بهتره و کارمون رو راحت‌تر می‌کنه. آقا اینم از آنباکسینگش. یه فکر کنم این سریع‌ترین آنباکسینگ دنیا بود. بچه‌ها اینم از اره ما و خیلی باحاله. نگاه کنید اینجا یه دونه دستگیره داره که حالا فکر کنم با دست چپ نباید اینو گرفت. معمولا اگه دست راستی هستید بعد با دست راست بگیرید و اینجوری باید ببرید و اینجا یه دونه دستگیره دست داره که بتونید قشنگ تعادلتون رو حفظ کنید. بچه‌ها اینم محافظ اره‌شه و دیگه چیز دیگه فکر کنم نداشته باشه. اوکی بچه‌ها ما بریم باتیمون هم سوار کنیم به همین آسونی و الان دیگه ما باید آماده کار باشه. خیلی باحاله. خیلی خفنه. خیلی حال میده باش کار کرد. راستی بچه‌ها اینم فنریه و اگه ما بخوایم یه چوب بزنیم اتوماتیک خودش میره عقب. و حتی میشه زاویه‌هاش هم تنظیم کرد و میتونید خیلی قشنگ از اینجا زاویه رو بذارید روی 45 30 15
و 0 درجه و ازش استفاده کنید به همین آسونی. بیشتر از این بهتون توضیح نمیدم، بلکه بریم و تستش کنیم. بچا اینم از اره ما و اینم از یه چوب بدبخت که کنار منه. بچا این چوب سالمه، من فقط پایینشو بریده بودم. برای اولین باره که دارم تستش میکنم. نو وای چه خفن. بچا خورده چوبا رو هم میشه قشنگ تنظیم کرد که مثلا از اینجا از راست بریزه بیرون یا اینکه یه دونه جارو برقی بهش وصل کرد. ولی خب جارو برقی مثلا اینجا نیاز نیست. تنظیمش کنیم از این راست بره بیرون. و لتس گو بریم برای تستش. بریم 1 2 3. هولی شیت. بچه‌ها ببینید. بچه‌ها مثل آب خوردن اینجا رو زد. چقدرم صاف. از اینجا تیکه ببرم نگاه کنید. چقدر خفنه. بچه‌ها نگاه کنید. یه ذره کج بریده که این دلیلش من بودم. من اصلا دقت نکردم تو بریدن و اصلا مهمم نیست، ولی داخل رو ببینید چقدر تمیز بریده. به نظر من خیلی خفنه. قدرتش هم عالیه. و اگه بخوایم یه تست بهتر ازش بگیریم، میتونیم از این چوب هم استفاده کنیم که قطرش تقریبا 4 برابر چوب قبلیه و ببینیم که این چوب میتونه ببره یا نه. البته شعاع اره ما 19 سانته. به نظر من کافیه. راستی بچه‌ها به همین آسونی شما میتونید درجه پایین هم تنظیم بکنید. نگاه کنید اینو که باز کنید الان روی 0 درجه است. اینجا می حالت فلش داره و مثلا میتونید بیاریش رو 45 درجه. یعنی اینجوری براتون کج میبره. خیلی خفنه. ما دوباره میذاریمش رو 0 درجه و بعد حواسم باشه که صاف ببرم. مثل آب خوردن. اصلا من نفهمیدم چه تموم شد. مثل آب خوردن بود. یه ذره کم آورد چون که قطر این خیلی زیادتره. یه ذره کم آورد. خب تونست تا اینجا ببره. حالا یه بارم از این سمت بریم. بچه‌ها قشنگ گند زدم، ولی این یه ذره قطرش بیشتره. واسه همین یه بار از اینجا تا اینجا برید. اینجا رو مجبور شدیم که توی بار دوم ببریم. اوکی، به نظر من خیلی دستگاه خفنیه. به نظر من عالیه. قطرش هم که 19 سانته به نظر من کاملا اوکیه برای چوبایی که حد اکثر مثلا قطرشون 12 تا 13 سانته، چون که از این 19 سانت یه مقدارش هم اینجا گم میشه و ما فقط تا این خط میتونیم ببریم. قیمت این دستگاه 130 یورو بود و یکی از دستگاهی کاملا حرفه‌ایه و به نظر من کاملا اوکی هم هست. شارژی هم هست، باتریش هم خیلی نگه می‌داره چون که 5 آمپره. راستی دلیلی هم که من این دستگاه رو خریدم این بود که می‌خوام اینجا رو بازسازی کنیم که تو ویدیوهای بعدی خواهید دید. پس حتما کانال من رو دنبال کنید تا ویدیو آیندهم از دست ندید. خب بچه‌ها من یه تست رفتم با این دستگاهمون روی یکی از این چوبا و متاسفانه ناامید شدم. ببینید بچه‌ها زور میزنه آخرش با اینکه باتری پره. به زور تونست اینو ببره ولی خیلی داشت زور میزد و این خیلی بده. حالا فرض کنید که مثلا یه چوب خریدید 3 متر، بعد مثلا 10 سانت کوتاش کنید و اگه یه بار این ماشین گن بزنه به نظر من کلا اون چوب 3 متر هم دیگه خراب شده دیگه، بعد دوباره بگیرید. نمیدونم، من خودم به این دستگاه از 1 تا 10 شاید به کیفیتش 7 بدم، ولی نظر شما چیه؟ حتما برام تو کامنت ها بنویسید. خوش، حالا بریم سراغ محصول بعدی ما. محصول بعدی ما همونجوری که از فرمش معلومه، یه دونه اره برقیه. درست شنیدید، یه دونه اره برقیه کاملا حرفه‌ایه که حتی 2 تا باتری 18 ولت هم میخوره و سرجم با 36 ولت باتری کار میکنه و قدرتش باید خیلی بالا باشه. تمام کسایی که از این اره برقی داشتن کاملا راضی بودن. بریم برای آنباکسینگش. بچه‌ها من اره برقی رو خیلی وقت بود می‌خواستم بخرم. حتی گفتم مثلا سوئد می‌خوایم بریم، چوب مرده‌ای، چوبی رو زمین دیدیم، مثلا با این بتونیم تیکه تیکش کنیم، بندازیم تو آتیش و کلاً کار کردن با اره برقی خیلی حال میده. ولی خب تا الان متاسفانه قسمت نشد بگیرم. ولی الان گرفتمش که هم برای چالشامون توی جنگل ازش استفاده کنیم. البته فکر کنم هیچ وقت لازم نشد. آقا چه فرم زیبایی داره. اصلا فرمش هم شبیه اره است. این محافظشه. بذارید اول من همه رو در بیارم. اوه یه چیز افتاد رو پام. اوکی بچه‌ها این روز زنجیر ما میاد و اینم از زنجیرمون. به همین آسونی. تنها بدی که به نظر من داره اینه که سرهم نیست، یعنی آدم باید سرهمش کنه و به نظر من اگه سرهم می بود خیلی بهتر بود که مثلا مشتری که میخره خیلی راحت بتونه اینو باز کنه و مستقیم استفاده کنه. پس اول از همه بریم و اینو سرهمش کنیم. تمام، اینم از اره برقی ما. بچه‌ها خیلی خفنه، خیلی باحاله و به نظر من سایزش هم کاملا اوکی. یعنی آدم تا درختایی که تنشون مثلا تا این قد کلفت هستن رو راحت میتونه با این بزنه و من حتی چیزای خیلی خوبی هم راجبش خوندم. حالا بریم و تستش کنیم و قیمتش هم کاملا مناسبه. 130 یورو پولش. و بله اینم از باتریای دستگاه ما. یکی اینور، یکی هم
اینور و خوبیش اینه که اگه شما همیشه 2 تا باتری زاپاس دیگه هم داشته باشید خیلی راحت میتونید دائما از این دستگاه استفاده کنید، چون که اگه اینا خالی شد سریع با 2 تا باتری دیگه عوض می‌کنید. شارژ باتریامون هم یکیش رو 3 یکیش رو 2 که باید کافی باشه. و بعد اینم از اره برقی ما. بچه‌ها من عاشق اره برقی ام، عاشق اینجور دستگاهام و خوبی این دستگاه اینه که برقی همونجوری که بهتون گفتم مثلا ما داریم میریم سوئد، می‌خوایم یه چالش بگیریم و اونجا مثلا تو جنگل می‌بینید کل چوب رو زمین هست، حتی آدم نیاز نداره که بخواد درخت رو ببره. خیلی راحت میرید اون چوبا رو تیکه تیکه می‌کنید و اگه باتری هم تموم شد 2 تا باتری اضافه همراهتون میبرید، باتری‌ها رو عوض می‌کنید و دوباره می‌تونید از اره برقیتون استفاده کنید به همین آسونی. و خوبی دیگه هم که داره اینه که نگاه کنید مخزن روغن داره، می‌بینید اینجا رو. من یه ذره روغنم تو شیختم که زیاد نیست باید بخرم، ولی مخزن روغن هم داره. سفتی زنجیر رو خیلی راحت از اینجا میشه سفت کرد و خیلی آسونه، یعنی کار کردن باهاش خیلی آسونه. تو 3 ساعت این در میاد و دوباره سوار میشه و کوچیک هم حتی میشه. و به نظر من نسبت به قیمتش که 130 یورو عالیه. حالا بریم تستش کنیم. اگر تونست بدون هیچ مشکلی اینو ببره من دیگه کاملا ازش راضیم و نگرش میدارم. بچه‌ها آماده اید؟ آقا بریم برای تستش. زنجیر اونم روغنیه. اینو در نظر بگیرید که اگه زنجیر روغنی نباشه خراب میشه. من یه بار داشتم و خراب کردم. البته از این مدل نبود، کوچیک بود. خب آماده؟ بریم. 1 2 1000. نه خیلی دود میکنه، نمیدونم چرا. فکر کنم این چوبه خیلی خیلی سفته. بریم چیز خیلی آسون‌تر مثل این. نه بچه‌ها آشغاله، اصلا آشغال اصلا روی اینم کار نمیکنه. بچه‌ها فهمیدم مشکلش چیه. من ریدم، زنجیر رو برعکس گذاشتم. بچه‌ها نگاه کنید، زنجیر برعکسه. این باید کلا برعکس باشه، این قسمتش باید اونور باشه. بچه‌ها من گنده زدم این وسط و داشتم گناه رو تقصیر این مینداختم، این دستگاه بدبخت. ولی خب خوبیش اینه که زنجیرش زیر 1 دقیقه عوض میشه و خودتون میتونید همین الان ببینید. نگاه کنید، اینو شل میکنید خیلی راحت از این ور در میاد، زنجیر رو میشه کلا در آورد و چرخوندش به همین آسونی. yes let's go. الان فهمیدید که من چقدر مبتدی ام تو اینجور کارا. عاشق ابزار بودم و دست به فنیم خیلی خوبه. یه بار ما این چوبو اینجا بذاریم و دوباره میخوام از بزرگترین چوب شروع کنم. این سری بچه‌ها هم چرب زنجیرمون همین که درست سوار شده. اگه تونست بزنه که تونست، اگه نتونست بزنه واقعا پسش میدم. 1 2 3. مثل آب خوردن، خیلی راحته. نگاه کنید، اینو باید محکم بگیرم البته. مثل آب خوردن زد، تمام شد رفت. به همین آسونی. انگار مثلا کره گرفتی تو دستت داری همینجوری میوالی. اولش خیلی ناامید شدم ولی خب مقصر خودم بودم، گند زدم دیگه. خیلی باحاله. تمام، کل این قسمت میخوام بزنم. دومی، سومی. به نظر من این 130 یورویی که دادم واقعا ارزش داشت و بین تمام چیزایی که تا حالا خریدم یکی از این خیلی خوشم اومد و از اون پیچ‌گوشت برقی‌ها. به همین آسونی تو تقریبا 6 7 ثانیه این همه چوبو ما زیر 1 دقیقه تونستیم ببریم. بچه‌ها بریم سراغ 2 تا آیتم آخر. 2 تا آیتم یعنی که تقریبا مثل همن ولی یه ذره با هم فرق دارن. بچه‌ها ما اینجا یه دونه دستگاه پولیش داریم که البته هم دستگاه پولیش میشه هم دستگاه سنباده، چون هم باهاش میتونید پولیش بزنید و هم میتونید سنباده بزنید و به نظر من یه دستگاه کاملا حرفه‌ای و خفنیه. به غیر از اون ما یه دونه مینی دستگاه دیگه داریم که این مینی دستگاه باهاش همه کار میشه کرد. یعنی سنگ فرز، سنباده است، ارس، همه چیز هست. اول از همه بذارید ما با این سنباده برقیمون شروع بکنیم. و این سنباده برقی من فقط واسه این خریدم که بتونیم باهاش چوبارمون رو اوکی کنیم. به نظر من خیلی واجبه تو هر خونه‌ای. چقدر کوچیکه، فکر می‌کردم بزرگتر باشه ولی خیلی کوچیکه. بچه‌ها یه دونه دستگیره اینجا داره که این دستگیره رو بعد این جلو سوار کنید و پیچ میشه و خیلی هم راحته، با دست خیلی راحت پیچ میشه. یه دونه فیلتر اینجا داریم بعدش که مثلا سنباده که می‌کنیم اون خورده ریزا زیاد نره تو دماغمون و بیشتر بره تو این فیلتر گیر کنه و بعد از اون سنباده‌مون رو داریم. به همین آسونی. من واقعا دارم تعجب میکنم که تو دنیایی داریم زندگی میکنیم که هر دستگاهی که میخری به نظرم آنباکسینگشون خیلی راحت‌تر شدن و نگاه کنید مثلا اینجا چسبیه، اینجا هم همچنین و خیلی راحت بهش میچسبه. به همین آسونی. ما الان یه سنباده داریم، تنها چیزی که کم داریم یه دونه باتریه که باتریمون هم که اگه اینجا بزنیم الان یه دونه سنباده ما داریم. خب دکمه روشن خاموشش هم این جلوه، الان روشنه. درجهش هم اینجوری کم و زیاد میشه. الان روی 1 و الان روی 9، یعنی درجه آخرش. خیلی قویه. بچه‌ها درجه آخرش هم 9 نبود 6 بود، من اشتباه کردم. ولی خیلی قویه. ظاهرش باحاله. خیلی راحت میتونید یه دست اینجا بذارید، یه دست اینجا و همینجوری برای خودتون سنباده بزنید.
خیلی خفنه و حالا بریم سراغ دستگاه بعدی ما. دستگاه بعدی ما بچه‌ها یه دستگاهیه که همه کار است، همه چیز هست و اینم خیلی راحت و باحاله و دقیقاً با همون باتری که بهتون گفتم کار میکنه. و به آقا اینم از دستگاه ما. خیلی باحاله و خیلی هم کوچیکه. من اصلا حدس نمی‌زدم اینقدر کوچیک باشه. تمام آتش‌قلاش هم تو این کارتونی که اینجا دارید می‌بینید. جالبیش به اینه که این برچسب بشه، اینم برای سنبادشه. این سنگ فرزه برای چوبه و اینم برای آهنه. و حتی میشه از این به عنوان یک کاردک یا یک اره استفاده کرد. خیلی باحاله. و ارهش هم جوریه که هم آهنو میبره، هم درو میبره. حالا شاید براتون سوال باشه که یه همچین اره‌ای کجا به درتون می‌خوره. مثلا فرض کنید که شما یه دونه چارچوب در درست کردید و این چارچوب یه ذره بزرگتره. حالا بعد چیکار بکنید؟ یه راه حلی که دارید اینه که بخواید سعی کنید با هر اره‌ای، با کاردکی، با تیغی چیزی از این پایین کوتاش بکنید که این خیلی سخته و زمان‌بر هم هست. یا اینکه بعد چارچوب در رو دوباره کاملا باز بکنید و کوتاش بکنید و دوباره نصبش کنید. ولی با این دستگاه خیلی راحت میتونید دستگاه رو اینجا قرار بدید و روشنش کنید و ببینید خیلی راحت اره کنید به همین آسونی. و اینی هم که روشه مخصوص چوبه. Let's go. بچه‌ها خودتون دیدید توی کمتر از چند ثانیه تا اینجای چوب تونست ببره و خیلی قدرتمنده. اگه بخوایم مثلا این چوب رو الان کوتاش بکنیم خیلی راحت و به همین صورت چوبتون رو کوتاه کنید. این بالا یه اهرام داره که اگه این اهرام رو باز کنید به سمت جلو به همین صورت میتونید خیلی راحت اینو در بیارید و به جاش مثلا یه دونه سنگ فرس بذارید ولی مخصوص چوب و این اهرامو که برگردونید دوباره قفل میشه. به همین آسونی خیلی هم محکمه و بعد دوباره باهاش میتونید یه چوبی یا چیزی رو ببرید. کارایش دقیقاً مثل یک سنگ فرز نیست ولی واسه اینه که مثلا اگه بخواید یه چیزو از این پایین ببرید، پایین مثلا زمینه یا هر چیزی هست، اینو خیلی راحت روشن کنید از این پایین بفرستید داخل و چه میدونم اون سطح رو ببرید. کارای مهمترش به نظر من همین سنباده‌ای هست که باهاش میشه زد. بریم و تستش بکنیم. البته به نظر خودم که یه همچین دستگاهی اصلا تو خونه نیاز نیست، خیلی کم نیاز میشه. نمیدونم. فکر کنم این سری پولمو ریختم تو جوب. البته قیمتش هم 60 یورو بود. یادم گرون نیست. ولی خب ما سنباده رو الان گذاشتیم روش. راستی درجهش هم تنظیم میشه. مثلا میتونی بیاریش روی من تمام مدت با نصف قدرت داشتم باش کار میکردم. حتی این چوب با نصف قدرت بریدیم ولی الان درجهش رو آخره. اینجوری خیلی راحت میشه باش سنباده زد. آقا من نمیدونم توی دوربین مشخصه یا نه ولی خودتون ببینید این چوب خیلی قشنگ سنباده زد که اینجا الان صافه و اینجا یه ذره چی میگم برآمدگی داره. حالا بریم دوتا رو با هم تست کنیم. اول از همه اینو بهتون بگم که بچه‌ها من این دوتا دستگاه رو واسه این خریدم که بتونیم این کلبه رو بازسازی کنیم توی ویدیوهای بعدی و قیمت این 80 یورو بود، قیمت این 60 یورو. ولی خب این همه کار است. این فقط دستگاه سنباده و پلیشه که البته پلیش هم توصیه نمیشه باشه زد، فقط دستگاه سنباده است. حالا بریم تست کنیم. خب اول از همه اینو روشن کنیم و دو تاشون رو می‌خوام بزنم رو درجه آخر. درجه آخر این شیشه. خیلی حرفه‌ایه. بچه‌ها ببینید توی چند ثانیه ما اصلا رنگ چوبو دوباره دیدیم. این رنگی که روشن بود و برداشت. خیلی باحاله. یعنی با این دستگاه فکر کنم قشنگ توی 1 ساعت بتونیم کلا اینجا رو سنباده بزنیم و آماده رنگ کردنش بکنیم. ولی خب بریم سراغ این، ببینیم این چطوریه. اینم خوبه ولی مش دست آدمو بعد این مدت درد میاره. ولی به نظر من خوبی اینه که خیلی خوش دست‌تره. چیکار کنم دوتاشو برداریم؟ نه یه کاری کنیم. بچا بیاد بریم برای گوشه. از اینجایی که این گرده فکر نکنم گوشه رو خوب بتونه بزنه و از اینجایی که این مثلثی گوشه رو شاید بهتر بزنه. اگر گوشه هم تونست بزنه من اینو برمی‌دارم. اگه گوشه رو خوب نتونست این بزنه من دیگه اون یکی رو برمی‌دارم. اول اصلا من اینو بردارم، خیلی مزاحمه ولی خب در آوردنش خیلی آسونه. دمشون گرم دیگه. هیچ شرکتی از پیچ و مهره استفاده نمی‌کنه، همشون دستگیری گذاشتن برات. بچه‌ها خودتون ببینید دستگاهمون از جایی که گرده این گوشه رو فقط تا اینجا تونست بزنه و اینجا در حد 2 سانت خالی مونده که نتونست بزنه ولی خب این گوشه ها رو راحت میتونه بزنه. حالا بریم سراغ این دستگاه. مطمئنم این از پسش برمیاد. بله خیلی راحت از پسش بر اومد. ایول مثل آب خوردن زدش. ولی دارم میبینم که کاغذ سنباده‌اش از همین الان داره کم کم خراب میشه ولی کاغذ سنباده این خیلی بهتره، هنوز کاملا سالمه. به نظرتون کاغذ سنباده به همین زودی باید خراب بشه و بگید که به نظر شما کدومشون رو نگه دارم؟ نمیدونم، حتما برام توی کامنت‌ها بنویسید. خب بچه‌ها اینم از تمام دستگاه و تجهیزات جدیدی که ما برای خونه جدیدمون گرفتیم. بهترین چیزی که من واقعا خوشم اومد ازش این اره برقی ماست. من عاشق این شدم و بعد از اون عاشق یه چیز دیگه شدم.
پیچ‌گوشتی برقیامون همونجور که بهتون گفتم قوی‌تره ولی یه ذره سنگین‌تر و بددست‌تره، یکیش یه ذره ضعیف‌تره ولی خوش‌دست‌تر و سبک‌تره. حالا اینکه کدوم یک از اینا رو نگه دارم من خودم خیلی دودلم، ولی هر چیزی که شما بگید نظراتتون برام توی کامنت‌ها بنویسید، همونی که شما گفتید رو برمی‌دارم. و کلی تجهیزات دیگه هم گرفتیم. به نظر من بدترین دستگاهی که گرفتیم همین دستگاه چند کاره ما بود که به نظرم اصلا مناسب نیست و من خودم فکر کنم نیاز نداشته باشم و به احتمال زیاد اینو پس بدم. و به غیر از اون تمام این دستگاه رو دوست داشتم. عشق منید، عشق بگید. مرسی که تا اینجا رو نگاه کردید. این خونه شما. از این بعد قراره که با این تجهیزات و این دستگاه کلی چیزای خفن بسازیم. دوستتون دارم. تا ویدیو دیگه بای بای. اینو واقعا ببرم تو سوئد کل درخت‌ها رو من ببرم.